درود فراوان بر شما کنجکاوان رمزگشایی ناخودآگاه. وقتی گل آفتابگردون رو در خواب می‌بینیم، ذهن ناخودآگاه میخواد چه پیامی رو به ما بده؟ چرا هنرمندان در نقاشی‌هاشون به گل آفتابگردون روی میارن؟ گل آفتابگردون در فیلم‌ها یا رمان‌ها چه معنای پنهانی رو در خودش داره؟ هلیانتس، گل آفتابگردان، هلیوس، خدای خورشید. به چیستاکست خوش آمدید. آفتابگردان تنها یک گل نیست، رمزی است که در ذهن ناخودآگاه ما نقش بسته است. شاید به خاطر حرکت جادویی که همیشه به دنبال خورشید میگرده. در هر فرهنگ این گل نماد خاص خودش رو دارد، ولی مشترکاتی بین تمام فرهنگ ها هست. گل عاشق، وفادار، خوشبختی، برکت و حتی گل مقدس. اما برای درک بهتر این نماد و رمزگشایی اون ابتدا باید افسانه رو بشنویم. کلایتی یک پری دریا عاشق شده بود، عاشق هلیوس، خدای خورشید. هر روز کنار دریا می‌نشست و نگاهش رو از او جدا نمی‌کرد. از طلوع تا غروب، بی حرف، بی حرکت. ولی هلیوس، او اصلا متوجه نبود. یک روز هلیوس متوجه شد آفرودیت با آرس در ارتباطه و هفاستوس همسرش رو فریب میده. هلیوس پیش هفاستوس رفت و حقیقت رو گفت، ولی آفرودیت کسی نبود که رسواگر رو ببخشه. انتقامش ساده بود، عشقی که هلیوس رو نابود کند. آفرودیت یک شاهزاده بابلی رو انتخاب کرد، لوکوتو، دختر پادشاه ایران، و هلیوس عاشق شد، دیوانه‌وار، آنقدر که همه معشوقه هاش را فراموش کرد. از آنجایی که هلیوس میخواست بیشتر کنار لوکوتو باشه، عرابه‌اش رو کنتر میراند و روزهای تابستان طولانی تر میشد. ولی حسادت تمام وجود کلایتی رو برانگیخت. رفت به پدر لوکوتو تمام ماجرا رو گفت و او خشمگین دختر خود را زنده به گور کرد. هلیوس با کوهی از درد و خشم تنها موند. او نه تنها معشوقه‌اش را از دست داده بود، بلکه میدانست چه کسی مقصر این مرگ است. کلایتی که سالها بی صدا عاشق بود، حالا خائن شده بود، نه به او بلکه به عشق خودش. او از حسادت جان لوکوتو را گرفته بود. هلیوس به یاد لوکوتو از مقبره‌اش درخت کندو رویاند، گیاهی که عطر شیرین یادآور معشوقه از دست رفته‌اش بود. اما برای کلایتی او حتی نگاهش نمی کرد. او سایه‌ای بود که فراموش شده بود. کلایتی 9 روز و 9 شب بدون غذا، بدون آب زمین نشست و مسیر خورشید رو نگاه می کرد تا اینکه پاهاش ریشه دووند و دستانش برگ شد و به گل آفتابگردون تبدیل شد که تا ابد سرش به سمت خورشید است و هنوز هم در هر گوشه ای از کره زمین با سکوتی بلند میگوید: من هرگز نگاهت را از دست نخواهم داد، حتی اگر تو مرا نبینی. در اساطیر یونان، هلیوس تایتانی بود که هر روز بر روی عرابه آتشینش می نشست و خورشید را از شرق به غرب می راند. اما در برخی روایات بعدی این نقش به آپولو، خدای نور و موسیقی و خرد، واگذار شد. یونانیان با این ادغام خورشید را فراتر از یک پدیده آسمانی دیدند، نمانی از عقلانیت و الهام. نام علمی آفتابگردان هلیانتس آنوس می باشد. این نام از هلیوس، خدای خورشید، آناتوس به معنای گل و آنوس به معنای یک ساله، یعنی در واقع گل خورشید یک ساله. هرچه بیشتر از این گل بدونیم، تحلیل ناخودآگاه ما قوی تر خواهد بود. وقتی که علم روانشناسی، هنر و افسانه کنار هم قرار میگیرند، رمزگشایی اون راحت‌تر و بهتر و عمیق‌تر خواهد بود. پس قبل از اینکه به تحلیل خواب و تفسیر نقاشی گل آفتابگردان بپردازیم، چند واقعیت علمی رو اشاره می‌کنیم. گل آفتابگردان گلی است با ساعت درونی که هر روز خورشید رو دنبال میکنه. به این گلها هلیوتروپیزم میگن. این چرخش خودکار است، حتی در تاریکی. گل آفتابگردان گل درمانگر میباشد، پالایش کننده سموم. گل آفتابگردان فلزات سنگین را از خاک میکشد. پس از فاجعه چرنوبیل این گل برای پاکسازی خاک‌های رادیواکتیو کاشته شد.
امروز در کنار کارخانجات سمی و مناطق صنعتی آلوده، آفتابگردان همراه با قارچ‌های خاص کاشته می شود تا خاک را پاک کنند. یک تیم طبیعی برای نجات زمین. یکی از روش‌های درمانی هلیوتراپی است، درمان با نور خورشید. از دیرباز روش درمانی برای بسیاری از بیماری‌ها همچون سل و نرمی استخوان و غیره بوده است. حالا به رمزگشایی گل آفتابگردان در خواب و رویا می‌پردازیم. این گل در ناخودآگاه ما چه نمادی است؟ اگر گل آفتابگردان سرسبز و شاداب در خواب دیدید، احتمالاً روح شما در حال بازگشت به تعادل است. گویی دریچه جدید در زندگیتان باز شده و انرژی تازه‌ای درونتان جاری شده. جالب اینجاست که تحقیقات دانشگاه زوریخ هم نشون میده کسانی که در خواب گل‌های شاداب می‌بینند اغلب در مسیر بهبودی از افسردگی قرار دارند. گویی که ناخودآگاهشان زبان امید رو سخن میگه. ولی اگر در خواب گل آفتابگردان در حال چرخش به سمت نور باشد، این فراخوان درون شماست. نشانی از جستجوی ناخودآگاه برای معنا، جهت و الگوی مثبت در دنیایی که گاه مبهم است. و اگر شما گل آفتابگردان را به صورت خشک یا پژمرده و سرخورده دیدید، این یک زنگ هشدار است. روح شما از منبع درونیتان دور افتاده و شاید نیاز دارد دوباره به خودش بازگردد. کارل یونگ، پدر روانشناسی نمادین، آفتابگردان را نماد خویشتن، مسیر واقعی فردیت می‌داند. او هشدار می‌دهد گاه این گل نه الهام بلکه فریب ظاهر است، نمادی از غرور که ما را از حقیقت دور می‌کند. البته احساس شما و باور شما نسبت به اون نماد در تفسیر و کلید رمزگشایی خواب مهم است. اگر خواب را با احساس آرامش و شادی دیدید، رویای شما پیامی از امید و رشد دارد. ولی اگر ترس، ناراحتی یا سردرگمی احساس کردید، شاید وقت اون رسیده که با خودتان در سکوت گفتگوی عمیق‌تر داشته باشید. و حالا رمزگشایی گل آفتابگردان در نقاشی. ونسنت ون گوگ 12 تابلوی گل آفتابگردان کشید. بله، 12 تا. چرا؟ ون گوگ میگفت گل آفتابگردان نماد امتنان، وفاداری و عشق. اما به این مسئله دقت کنید. در دوره‌های افسردگیش گل‌های آفتابگردانش پژمرده بودند، خمیده، بیرنگ و در حال مرگ. در دوره‌های امیدواریش گل آفتابگردانش شاداب بودند، درخشان، پررنگ، زنده. یعنی چه؟ یعنی حتی یک نقاش بزرگ هم نمیتونست دروغ بگه. قلموی او زبان روحش بود و روح او در هر ضربه رنگ حقیقت درونش را فریاد میزد. حالا سوال اینجاست: اگر ون گوگ نمیتوانست پنهان کند، شما چطور؟ اگر فرزندتان امروز گل آفتابگردانی کشید، او چه چیز را فریاد میزند که با زبان نمیتواند بگوید؟ اگر گل آفتابگردان ترسیمی بزرگ و پررنگ باشد، احساس قدرت را نشان می‌دهد و می‌خواهد دیده شود. او انرژی دارد. اگر گل آفتابگردان کوچک و کمرنگ باشد، او احساس نادیده گرفته شدن می‌کند. او نیاز به توجه دارد و می‌خواهد بگوید من اینجام. اگر گلبرگ‌ها باز و درخشان باشد، او در دوره رشد است. او آماده است دنیا را بپذیرد. اگر گل خمیده یا رو به پایین باشد، این فریاد خاموش است. این خستگی عاطفی است. این نیاز به کمک دارد. و جالب این که برای کودکان گل آفتابگردان نماد مادر است، کسی که مثل خورشید گرما، امنیت و نور می‌دهد. یعنی وقتی کودک شما گل آفتابگردان می‌کشد، در واقع دارد رابطه اش را با مادر نقاشی می‌کند، چون آن بوم کوچک نقشه روح اوست. و اما رمزگشایی گل آفتابگردان در سینما و در نوشته ها. فیلم همه چیز روشن شده است، Everything is Illuminated، کارگردان لیو شرایبر در سال 2005 گل آفتابگردان را به صورت بسیار نمادین به تصویر کشیده است.
گل آفتابگردان در این فیلم نماد امید، مقاومت در برابر تاریکی‌های گذشته، به خصوص هولوکاست است. میدان‌های پر از گل یادآور خاطرات جمعی و زندگی‌هایی است که از بین رفتند، اما رنگ زرد درخشانشان در مقابل غم و فراموشی حس زندگی و نور را القا می‌کند. مثل گیاهانی که خاک آلوده را پاک می‌کنند، آفتابگردان‌ها هم نماد پاک شدن زخم‌های روحی جنگ و گذشته هستند. آنها به شخصیت‌های داستان کمک می‌کنند تا گذشتهشان را درک کنند، نور را دوباره ببینند و حتی در میان غم زیبایی و شروع دوباره را تجربه کنند. این معنا هم ریشه در افسانه کلیتی و هلیوس دارد، دختری که عاشق خورشید شد و تبدیل به گل آفتابگردان شد و پیامش همیشه یکیست: وفادار ماندن به نور حتی وقتی که دنیا تاریک است. حالا بیاییم کیهانی بیاندیشیم، با نگاه کردن به آسمان افسانه ها را زنده کنیم. سیارک 895 هلیوس 895مین سیارک کشف شده در سال 1918 بود که به نام خدای خورشید هلیوس نامگذاری شد. همچنین در دهه 1970 پروژه هلیوس A، هلیوس B، همکاری آلمان و ناسا، دو فضاپیمای دوقلو را به نزدیکترین فاصله تاریخ تا آن زمان با خورشید فرستادند و داده‌هایشان از بادهای خورشیدی و میدانهای مغناطیسی خورشید سبب شد دانش بشر از خورشید کاملا دگرگون شود. پس اگر گل آفتابگردان در خواب دیدی یا اگر دیدی کسی داره در نقاشیش گل آفتابگردان میکشه، این تصادفی نیست، سخنی است از ناخودآگاه. شاید پشت این سخن این احساس وجود داشته باشه: من به نور نیاز دارم. چند پیشنهاد درمانی که گل آفتابگردان با خودش داره، اما اول کانال رو سابسکرایب کن، چون اطلاعاتی که امروز به دست میاری میتونه راهگشای احساس تو برای فردا باشه. گل آفتابگردان رو وارد خونه‌ات کن. چرا؟ زرد درخشانش سطح سروتونین، هورمون شادی رو بالا میبره. فقط نگاه کردن به آن دوپامین، هورمون لذت و انگیزه رو فعال میکنه و بر اساس مطالعه دانشگاه هاروارد حضور این گل در محیط خلاقیت را تا 23% افزایش میده. گل آفتابگردان قوی ترین نماد انرژی یانگ در فنگ شویی است. آن را در مسیر ورودی خونت قرار بده. و اما پیام نهایی: همیشه به سوی نور باش. در برنامه بعدی رمزگشایی دیگه ای از نمادهای اساطیری رو خواهیم داشت. بسیار عالی. تا درودی دیگر، بدرود.